مواد لازم: آرد نخودچی 250 گرم، پودر قند 100 گرم، روغن جامد 110 گرم، پودر هل 1/2 قاشق چایخوری، پسته و یا زعفران غلیظ برای تزیین. به روغن جامد و یا قنادیتون پودر قند رو اضافه بکنید. از همین روغنایی که به عنوان به اسم اصیل و لادن میفروشن و توی اگه خارج از کشور هستید توی مغازه‌های آسیایی دارن به اسم گی که میتونید از اون استفاده بکنید. با همزن انقدر مواد رو میزنیم تا کاملا پوک و سفید و کمرنگ بشن، یعنی حدود 10 دقیقه. قبل از اینکه با همزن من بزنم با لیسک مواد رو یه مقدار مخلوط میکنم که پودر قند پخش نشه وقتی میخوایم هم بزنیم. مخلوط پودر قند و روغن رو کنار میذاریم. از آرد نخودچیمون 3 قاشق غذاخوری کم میکنیم و 3 قاشق غذاخوری آرد معمولی به آرد نخودچی اضافه میکنیم. آرد رو مخلوط کنید. پودر هل رو اضافه کنید. آردمون رو داخل روغن و پودر قند الک میکنیم. با لیسک مواد رو مقداری مخلوط کنید. سپس با استفاده از دستتون مواد رو کاملا ورز بدید تا به صورت یک خمیر در بیاد. بعد از اینکه مواد رو خوب ورز دادیم و به صورت یک خمیر در اومد، خمیرتون رو کاملا صاف بکنید. انقدر باید ورز بدید که اینا کاملا به هم بچسبه. ممکنه یه مقدار ورز دادنش زمان ببره. خمیر رو روی یک پلاستیک پیاده بکنید. روش رو یک پلاستیک دیگه بکشید و با وردن خمیر رو به قطر تقریبا 1 تا 1.5 سانتی متر باز بکنید. با استفاده از قالب مورد نظرتون برای شیرینی نخودچی خمیر رو قالب بزنیم. وقتی که قالب میزنید شیرینی رو روی سینی فر که کاغذ شیرینی پزی کشیدیم منتقل کنید. دوستان بعد از اینکه شیرینیامون رو قالب زدیم، وسط شیرینی‌ها رو میتونید با مقداری زعفران و یا پسته خرد شده تزیین بکنید. دوستان من مقداری زعفران رو به صورت غلیظ دم کردم و با استفاده از یه چوب پنبه وسط نخودچی‌ها رو زعفران میزنم. شیرینی‌ها رو برای مدت 15 الی 20 دقیقه به فر 160 الی 70 درجه سانتیگراد منتقل میکنیم. بعد از 10 دقیقه شیرینی‌های من آماده شد. اصلا به شیرینی‌ها دست نزنید تا کاملا خنک بشه. بعد از اینکه شیرینی‌ها خنک شدن به ظرف سروینگ منتقل بکنید و در فضای اتاق نگهداری بکنید و میتونید سرو بکنید. برای چای فوق‌العاده هستش و واقعا توی دهن آب میشن.